سلام به شما هنردوستان عزیز. من محمد رضا صادقی ام، اسم هنریم رضا ساده و ویدیویی که الان دارم براتون ضبط میکنم یه مقداری بیشتر جنبه اقتصادی و مالی داره نسبت به بقیه ویدیوهایی که صرفاً برای عکاسی ضبط میکنم. خب ما امروز میخوایم در مورد این صحبت بکنیم که چطوری عکاسی صنعتی رو شروع بکنیم. احتمالاً اگه این ویدیو رو دارید میبینید در مورد عکاسی صنعتی چیزایی میدونید، احتمالاً دارید به درآمدش فکر میکنید و الان سوالتون احتمالاً اینه که من چجوری استارت بزنم این عکاسی صنعتی رو. خب تو این ویدیو دقیقاً میخوام در مورد همین صحبت بکنم. یه سری کارها بعد انجام بدیم. من مقاله‌اش رو توی سایت نوشتم، الان دارم فیلمش رو ضبط میکنم. اگه دوست داشتید میتونید به سایت منم سر بزنید، مقاله رو به صورت مکتوب بخونید. خیلی خوب. نکته اول خیلی هم بدیهیه، اسمش از تمرین عکاسی صنعتی. یعنی چی؟ یعنی شما توی خونتون یا توی دفتر کارتون برید بگردید ببینید چه وسایلی وجود داره. مثلا همین موسی که جلوی منه، مثلا لپتاپ، مثلا تلویزیون، مثلا ساعت، جعبه دستمال کاغذی، هر چیزی. برید بگردید ببینید که چجوری میتونید از اینا عکس بگیرید، عکس‌ها رو تا جای ممکن شبیه عکس‌های واقعی بکنید و این میشه قدم اول که هر چیزی که دم دستتون هست رو شروع کنید عکاسی کردن. اینو میدونم اول کار اصلا شبیه عکس‌های حرفه‌ای به نظر نمیاد، ولی استارت کار باید از اینجا بخوره، راه دیگه وجود نداره. این نکته اول بود. بریم در مورد نکته دوم صحبت کنیم. نکته دوم مقایسه کردنه. این که شما وقتی یک عکسی رو گرفتین اونو باید با حرفه‌ای ترین عکس‌های صنعتی و عکس‌های تجاری مقایسه بکنید. کار خیلی ناامید کننده ایه، چون که وقتی ما تازه شروع می‌کنیم عکاسی صنعتی کردن خب خیلی فاصله داریم با یک عکس حرفه‌ای، اونم عکس حرفه‌ای که تو کلاس و طراز جهانیه. بنابراین ممکنه ناامیدمون بکنه، قطعا ناامیدمون میکنه، ولی میخوام بهتون بگم که تحت هیچ شرایطی نباید ناامید بشید. چرا؟ چون که راهش همینه. اینکه شما عکس خودتون رو با عکسای حرفه‌ای مقایسه بکنید، این باعث میشه که کم کم شما عکستون پله به پله و مرحله به مرحله حرفه‌ای‌تر بشه و من اینو مطمئنم که اگه ناامید نشید قطعاً یه روز هم میرسه که شما بتونید عکسای توی کلاس و طراز جهانی بگیرید. پس قدم دوم مقایسه کردن حتما باید انجامش بدید. خب قدم سوم چیه؟ قدم سوم در رابطه با ادیته. من اینو همیشه میگم، سر کلاس ها میگم، تو سایتم گفتم، تو اینستام گفتم، تلگرامم گفتم، توی همه جا، تو ولاگام هم گفتم که عکاسی صنعتی بدون ادیت اصلا معنی نمیده. محاله که شما بتونید یک عکاس صنعتی بشید ولی ادیت رو بلد نباشید. یا حالا مثلا عکاسی صنعتی انجام بدید ولی اون عکس‌ها ادیت نشده باشه، یا توسط شما یا توسط کس دیگه. توصیه میکنم که مهارت‌های ادیت خودتون افزایش بدید. معمولاً عکاسا از 2 نرم افزار برای ادیت عکس استفاده میکنن. اولیش ادوبی لایتروم هست و دومیش ادوبی فتوشاپ معروف. ادیت‌های اولیه رو با لایتروم معمولاً انجام میدیم، تصحیح رنگ، تصحیح نور و تصحیحات لنز، و ادیت‌های حرفه‌ای‌تر رو با فتوشاپ. ترجیحاً اگر نمیتونید جفتش رو یاد بگیرید، فتوشاپ رو 100% و حتما یاد بگیرید، چون عکاسی صنعتی بدون فتوشاپ عملاً معنی نمیده. پس این هم از این مرحله. بریم در مورد یه چیز دیگه صحبت بکنیم. خب ما مراحل رو گفتیم که باید چیکار بکنید. پس شد این که اول باید شروع کنید عکس گرفتن، بعد مقایسه کنید، بعد ادیتتون رو قوی بکنید. اما الان می‌خوام یه سری چیزای مهمتری رو بگم، مهمتر از فن عکاسی. توی عکاسی صنعتی اینطوری هست که شما اگه می‌خواید کسب درآمد بکنید باید شناخته بشید، چون که این بهترین عکاس‌ها نیستن که بیشترین درآمد رو دارن، بلکه معروف‌ترین ها هستن. البته این فقط برای عکاسی نیست، توی تمام حرفه‌ها این هست. من خب چون دارم حرفه عکاسی رو میبینم میدونم که به مراتب اینجا این موضوع قوی تر هست و عکاس‌های معروفتر به مراتب درآمدهای بیشتری دارن. لزوما هم فوق حرفه‌ای نیستن، فقط به این دلیل که معروفتر هستن درآمدشون بیشتره.
بنابراین ما به عنوان یک عکاس صنعتی اگه می‌خوایم تو کسب و کار خودمون پیشرفت بکنیم، معروف شدن رو حتما باید در نظر بگیریم. حالا چه جوری؟ اونم یه سری نکته داره که می‌خوام همین الان براتون بگم. قدم اول شبکه‌های اجتماعی. من نمیدونم این فیلمو شما کی دارید می‌بینید. الان سال 98 و شبکه‌های اجتماعی ترند توی ایران تلگرام و اینستاگرام هستن. ممکنه فیلمو 5 سال دیگه ببینید، 10 سال دیگه ببینید، 20 سال دیگه ببینید. هر زمانی که این فیلمو می‌بینید ببینید شبکه‌های اجتماعی ترند زمان شما چیا هستن. الان اینه. بنابراین به عنوان یک عکاس صنعتی باید توشون حضور داشته باشیم. محاله که یک عکاس صنعتی بدون شبکه‌های اجتماعی بتونه کاری انجام بده. مرحله بعدی ایجاد یک وبسایته. روی خیلی تاکید دارم، تاکید عجیب و غریبی دارم. ممکنه بگم بابا الان همه دیگه سرشون تو اینستاگرام و تلگرام، کسی دیگه دنبال وبسایت نمیره. اینو خودم میدونم، اما اولا این درست نیست. خیلی‌ها هستن که هنوز توی اینترنت دنبال چیزهاشون میگردن، دنبال چیزی که نیاز دارن میگردن و ضمن اینکه الان وبسایت زدن بیشتر جنبه پرستیژ داره برای شما. مثلا شما رفتید پیش کسی میخواید واسش عکاسی بکنید، بعد این برمیگرده به شما میگه میتونم عکس شما رو ببینم، بعد شما میگید بله این آدرس وبسایت منه، میتونید تشریف بیارید، نمونه کارام هست. چه پرستیژی داره، چقدر روی اون شخص تاثیر میذاره. در صورتی که بگید بیا این اینستای منه، خب خیلی تفاوت وجود داره. بنابراین سعی کنید وبسایت رو حتما بزنید. هزینه خیلی زیادی نداره، اما خب پرستیژ فوق‌العاده زیادی برای شما داره. پس اینم از این. مورد بعدی پیدا کردن دوستان و آشناهای جدید از طریق حضوری هست، از طریق نمایشگاه‌ها، از طریق ایونت‌ها، گالری‌ها. اینو من گفتم که شبکه‌های اجتماعی خیلی مفیده برای اینکه شما بتونید با آدم‌های جدیدی آشنا بشین، اما آشنا شدن حضوری رو هیچ وقت نباید دست کم بگیرید. حتما توصیه می‌کنم حالا که می‌خواید بزنید توی وادی هنر و فاز هنر، بد نیست هر از چندگاهی توی برنامه خودتون اینو بگنجونید که به گالری ها سر بزنید، به نمایشگاه ها سر بزنید، توی ایونت ها شرکت بکنید. چرا؟ چون آدمایی مثل خودتون رو اونجا پیدا میکنید. آدمایی هم صنف خودتون، هم فکر خودتون، هم دغدغه خودتون و خب اینا میتونه خیلی ارتباطات کاری خوبی رو شکل بده. همین الان که دارم حرف میزنم با شما، سایت‌های خیلی زیادی هستن توی ایران که اصلا فقط کارشون اینه که به شما اطلاع رسانی میکنن، چه گالری، چه نمایشگاهی رو داره، کی برگزار کنندشه، چه آثاری رو نشون میده. و به نظرم این سایت‌ها رو بوکمارک داشته باشید توی مرورگر خودتون و هر چند وقت یک بار یه سری بهش بزنید و هم تفریحه و هم که میتونید ارتباطات کاری قوی‌تری رو شکل بدید. پس اینم از این نکته. موضوع بعدی خیلی موضوع شیرینی نیست ولی واقعیت داره، اینه که باید یکم کار مجانی هم انجام بدیم. البته اشتباه نشه، منظورم این نیست که هر مشتری که اومد گفت یکم برای من کار مجانی انجام بده بگیم چشم مخلصتم هستم بیا واسه عکس بگیرم. نه، ما کار مجانی رو اول بیزینس خودمون توی عکاسی صنعتی برای یه هدف انجام میدیم، برای شناخته تر شدن و ساختن پورتفولیو. پورتفولیو همون نمونه کارهای عکاسی رو میگن پورتفولیو. و حتما زمانی که میخواید اون کارهای مجانی رو انجام بدید برای برندهای بسیار معروف کار بکنید، یعنی چیزایی که ارزشش رو داشته باشه حتی اگه کار مجانی انجام بدید. من قشنگ یادمه اوایل کارم حتی حاضر بودم پول هم بدم ولی برای بعضی از برندها عکاسی بکنم، پول هم بدم. خب برای من اعتبار داره، برای من یک پورتفولیو قوی رو برمقام میاره. بنابراین اگه خواستین کارتون رو شروع بکنید و به حدی رسیدید که احساس میکنید میتونید عکسای خوبی بگیرید، برای برندهای معروف ایرانی یا بین‌المللی شروع به عکاسی بکنید مجانی و حالا در انتها هم عکس‌ها رو براشون بفرستید، بگید اینا رایگانه، اگه دوست داشتید استفاده بکنید، اگر هم دوست داشتید که نه. چون کسی هیچ وقت به شما نمیاد گیر بده بگه چرا عکس گرفتی از برند من، همه از خداشون هم هست. پس اینم از این نکته. و یه توصیه دوستانه هم میخوام بکنم انتهای صحبتم. خیلی بحث آموزشی نیست، بیشتر کاریه که معمولا خود من انجام میدم و اون این هست که ترجیحاً اگه دوست دارید برای برندهای عکاسی بکنید که واقعا محصولات خوبی دارن. یعنی من خودم اینطوریم که اگه چیزی رو واسش عکس میگیرم کیفیتش رو هم خودم تایید میکنم. یعنی اینطوری نیست که من برای یک کالای بنجلی بخوام عکاسی بکنم
عکسای قشنگی بگیرم، به خاطر عکسای قشنگی من مردم گول بخورن و اون کالا بره تو پاچشون. خود من ترجیح میدم اگه برای چیزی عکس میگیرم چیزی باشه که ارزشش رو داشته باشه. خب مرسی از توجهتون. شک ندارم که این نکات رو اگه بهشون عمل بکنید قطعاً یک عکاس صنعتی خیلی خوب حرفه‌ای میشید. اگه دوست داشتید این مطلب رو توی سایتم هم نوشتم، میتونید توی سایتم کامنت بذارید. ممنون.